شب و شب روز روز نگفته کار میکند عذاب میکشه. چیکار کردی شما؟ این تا بازو شیشته شما دیگه برنامه گپ گپه که ایخا چق چق داری ننگ بینه با ناموس بینه اون من شما ناموس داری یا نداری؟ بله رئیس جان ما ننگ داریم ناموس داریم. مؤلفی سенاریا و کارگردان раҷабалӣ ибронӣ, наворбардор шаҳзод ҷабборов. چکار خواهد جانی من؟ دوراتون آوردم. اوه کم ترکم باشه خمیده دست پا. دراز میکشه خاله جون؟ نمیره. یا دست پاچوتون همون دوروی نو آوردی. آوردگیم خاله جون تیم. بیار آیم. کمتر. بچم نیامد. نه در ترک میه خاله جون. شما رخرین کاراش خوبه یا خی؟ سوزه باقی مانده دوراتون گفتم میاره خاله جون. سلامت باشد. رحمت کلی جان. سلامت باشید. خاله جون چیکنه این دراز کشه ما دست پوچتون هستم. هیچی نمیکنه خاله جون. با کم ترکم باشه صبور میکنه. صبور میشین. روز ای روز. خاله جون. به جای بهتر شوند. بدتر شدست. بیچاره بچه شب و شب روز روز نگفته کار میکند عذاب میکشه یافت و تافتش به من دارو میخوره خدا برکه یوبه از اصل و روزی خوب ندید بچه‌کم تو هم برکه یوبی که اینجا انشالله ساز میشه خاله جان زیغ نشه خاله جان انشالله با ساز میشه نصیب باشه بگه بچه تان بیا با تماشا میبرم یک بود هوای تازه براین با کمتر بهتر میشه انشالله اصلا خوری و زوری رو نبینید با چی عذاب و مشقت بچه کم رو کلام کردم که در زندگیش روزی خوب ببینه شب روز مادر میگوید ای جانی چه خدا برکه یوبی برکه یوبی ای فرزنده کاش سیر شود شهزاد لابا رئیس اینجا بیا کن لابا رئیس خواهران مادران و اپاجونکای ما دیگه برای معاشی خوب گرفتن برای زندگی را تنج کردن شرط نیست ای خونه ببرین در گرمی و سردی کار کنین شرکت فابلیک برای هر یک شما شرایط خوبی کاری فراهم آورده اگر که شما میتونین در خونه بشینین ای خونه نبرین کودکاتون نگاه کنین زندگی را پیش بره با این چونین هر ماه 3000 تا 15000 تومانی معاش بگیرین خلاصه دانشجو دخترکا 100% میتونین کار کنین اپایی که در کارخونه دولتی یا کارخونه شخصی کار میکنه شما هم 100% میتونین کار کنین فقط سربرینی دایرکتوری شرکت فابلیک اپاجون ما اپای شویرابون در واتساپش اینجا موندگی های همین اپای ما 1.5 سال میشه در شرکت فابلیک کار میکنه
موفق شید اگر صاحب خونه هم شید اگر صاحب زندگی خوب هم شید اگر صاحب همه شرایط خلاصه در واتساپش اینامی دودرکتون رجب علی ابرانی حاضر یک مراجعت میکنین اپای ما تمام نزدیکی کار نقطه به نقطه شما را یاد میتم میفهمونه و نگفتن همونه در شرکت فابریک کار کردن چه خوبیا داره 21 روز پس معاش میگیرین غیر معاشای میگرفتگیتون هر ماه توفه میگیرین غیر توفه میگرفتگیتون وقتی شما 2 ماه 3 ماه در شرکت فابریک کار میکنین ای شرکت فابریک 20000 تومان یعنی که دایرکتور میشین 20000 تومان توفه میگیرین این چون این با برای تولد هر یک فرزندتون 10800 تومان دیگه توفه میگیرین با غیری وقتی شما دایرکتور میشین اپای شویره بانو یا چلای تیلای دیگه توفهتون میکنه نگفتن همونا هر کسی که حاضر مینویسه و کار میکنه کارش آغاز میکنه و 50 بال میگیره در این حالت یک سومکچه دیگه حساب اپای شویره بانو توفه میگیره حرکت کنین اپای شویره جون در واتساپش حاضر یک بنویسین کار کنین شهزاد لابا رئیس اینجا بیا کو لابا رئیس کارا چه خیلی شکر خدا خوبه همه جو بجا مثلا انا جو بجا گذاری ناز ببینیم بعد همه مهم معاشرت با مهم که مشتری ها از همه چیزی مهم معامله نیک انا پیشگوی زمستونه است که پیشگوی زمستونه اون من در مجموع مثلا نرخ نوره خوش رو ببینید مغازه ما مغازه صندوقچه از تمام میگویم که مغازه دیگه فرقی کلان داره ما که پس دادن نیستیم نه که نرخ‌های ما نرخ‌های دسترس ارزانه انا که گوش کن جولا جون بعد از همه گفتیم معامله نیک و باز ما یک اقدام دیگه داریم که هر مثلا اخیر ما نفری که از 500 سوم بالا خرید میکنه اخیر ما یک توفه داریم ما وقتی که او را چک میتیم یک چک داده سیما میستن هم چک داخلی میگیم که همون بازی میافته انا همون چک او را صاحب توفه میکنه توفه خورد تا توفه ارزشمند همین چیزا مردم درست بفهمن و این اقدام دائمی عمل کننده این هر ماه میشه این هر ماه اخیر ماه مثلا خریدار صاحب توفه میشه برای یک ماه نیست دیگه این هم خیلی گپ کار بوری نمومد ها بیگاه اومدن بچه‌ها رو وارد جو باجو کردی بخیر های باشه جانی من اکی همین دایی میگم که بیا اونجا بریم بشینیم اونجا شیرینی خری بریم اون ششلیک خری بریم چما اوچا با کلا نمیگیریم این اونجا تون کم شید اوچا ها رحمت بچم تشویش کشیدی لازم نبود آخه تو با عذاب و مشقت کار میکنی دلم میسوزم باشه جانی من همین مهنت ما همین کوشش ما حرکت ما همش اوچا جانی من همش به خاطر شما اوچا جان من دویم شما رو میگم که یو کم بریم بیرون برامتون بگردین باید هوای تازه ده باید عصباتون سوز میشه ان شاءالله که بیماری بخیره اوچا جان من امیدوارم که ان شاءالله که امروز روزهای نزدیک دخترتون خاطر هم گپ زدم جو میشه ها اوچا جان فقط جون میشه اوچا جونی واسه کنک نه نه بچم همش با مهنت های تو خداوند در کسب کارت برکت یا مشکلات آسان کنه یا همه وقت انا همین خیلی یک جایه با خوش و خرسندی با سیر و گشت عمرمان گذرد من می ندارم بچم زنده باشین اوچا جان ندارم زنده باشین اوچا باز ما پیش خدمت فریاد کنم اوچا پیش خدمت نوی اکا جان سلام علیکم خوش آمدین وقت تو خونه کدی سلام علیک سلام علیک چی بیارم اکا جان یک مخ خوردگی مکه مودا فقط به همین اوچا جان شیرین رو بسیار نغز میبینم شیرینی چه خیلی دارم تو دوی هسته شکلات نیست اکا جان چه خیلی شب بیارم خیلی که اوچا جان من هست شکلات نیست نغز چیزی میبینم خودت من خودت نغز بچه. میدم اگر دو تا شکلات نمیارین اکا یا تا دیگه میدارم چه سه چه کب اکا جان چه سیاه میشه ها. چه سیاه بیار میشه اکا خوب اکا اه بچه جان وقتهایی که پدرت زنده بود هر روز استراحت مجبور میکرد که به یگان جا رفته یگان خوراکی با مزه خوریم آخر میگفتم امروز استراحت همین خوراک من در خانه میپزم میگفت نه
تو باید امروز استراحت کنی و ما روز استراحت به یگان جا رفته میشیستیم و خوراکای با مزه میخوردیم. بسیار انسانی خوب بود پدرت. خدا رحمتش کند. آمین. بسیار انسانی خوب بود. سلام علیکم اکا جان، فرمایش شما. سلامت باش اکا جان. زنده باشین. رحمت بچم. زنده باشین. خدا برکتیه. دستو درد نبینه اکا. از او رحمتی کلان اکا. سلام اکا جان. با یکون چیت گپ میزنیم اکا. خب همه شونی مادر دیم. بسم الله. مونده شید یا نه؟ بله اکا. اکا بگم با همی مادر چی خشید وضعی سلامتش؟ خیلی خدا باشکر بد نیست. مادر روسی گفت همه یک دختر بسیار توصیه دادن، گفتم که دختری خوب های پیش همون بردیم. من تشخیص کردم دیگه بر اومدن یک چند نمود دارو و گیاه ها نویستن. انشالله گفتن سری وقت استفاده برین، سری وقت همین دارو را بذارونین. انشالله بین دست مادر باید که شفا بیاد. خیر انشالله. تو خودم خیلی مقصد دیگه که نیت های اگه خیلی باینم خودمون از سر میبرم شد کار دهیم. خداوند داشت کردم اویلم بسیار انسانی خوبه خدمت کردی سر. انشالله بخیر باشه خوبه. چیکار کردی شما؟ این تا بازو شیشته شما یکم برنامه گپ گپایی که چق چق داری. باز همش هم بکنیم رئیس جان کم ترک روسی گپ هم بروی واردگی وزمین تره مون داشتی. اولی همی طرف ادای طرف نگذرونده. ما همین را گفتم که تو عبیدت تو نیست فیروزی بود کنیم. من نفهمیدم شما را نیه دستا پیشی با اگر رئیس جان اگر کار دانه میگیرین همین شما محتاجیم خیلی گرفتیم نگه خیلی باید شما هم یه حرکت کنین اخی وای جا با پگه بار میویه با او را جا کدن در کار همین تو همین سیاست نگین تو همین یک گپی خوب گنده نگین با فکر این مردم نمیفهمن این حالا هم با تیت پریشون همین اقلا راست نمیمونه حالا هم بغلطه هم جا بشکنه با پگه سوم شد اگر همون پولی خودت مینوس کنه معاش شد بعد گریه هم نولا را میگیری که خیلی و خیلی کارگر نباشه میگن کارگر نیستیم باید آدمی سوق بیارید بعد اوکی همین چیزای نالازم وقتی که همون محصولات فروخته شد اوکی نیشه برای یک طرف بته باید کمبغل علاو کنه چی گپ ایره بینه همه تیک طور رئیس به این صوفه به این صوف بایم با خدا تو چند قج رایجا کوکیسته؟ من نمی پیش اخیل اومده بودم اکا چند ماه؟ نمیاد ای سه مشکل ما امروز باید وقت‌تر بودم بیام تست بکنیم بود کنیم نیم ساعت یا ساعت پیش که جواب نمیتونم بپرسم باشه ای روز بیایم با گپش بزنم یا اکا کوی خیلی به این صوفه اکو هیچ جواب نه امیتیا ترا بیا یا بار میپرسمش اوی نه بر اومده جنگ پنگ نکنه با خیلی بیا یا بار پرسمش بود میکنیم ها یه ساعت تا ساعتای چورا بود میکنیم ها خیلی کوشش میکنیم اکا یا بار برام بپرسم یا بار بپرس اکا بکن ما را خیلی شو ببینیم بچه که اگه اون کامودی نشد با ما اومدم ببینیم بعد همون درک بعد سوز مخم کنیم لبه یا چی را پرسم اجازت های چی به؟ روسی گپ اکید میگم همی
вазифаи додагитонро барвақттар мақсад иҷро кунем, харобпурро ҷо ба ҷо кунем то соатҳои 3:30-4 ҳамин рӯз маро 1 соат 1 соат пештарак ҷавоб медодем. мақсад модара нав духтар бурда будем, ҳамун доруҳошро харид кардан дар кор. Дига вақт нашид. амрӯз агар имконият бошад ҳаракат мекунем, барвақттар буд мекунем. раисҷон илтимос мушкиҷура ҳамин соати кори худа ай чанд то чанда? соати кори ман аз соати 8 саҳар раисҷон то соати 5:30-6 бегаҳа. то соати 5:30 не то соати 6. ولی این کارتون بود نکرده ولی با وجود عده کارگاه در بالا کار موندگی های ولی یک تمام کرده اون بالا دا او هم میکنی فهمیده؟ آخه شما رئیس جان گفتن که فقط کار شما در همین انبار های ای جورا وظیفه شما انبار های نمیدونه بارفروری های چی های با نوجه کن کارگاه هست روشن میکنی چخیل فهمیدی؟ کارگاری؟ نه کارگاری؟ بله رئیس انا همون کارت هم میکنی من شب روز فکری را میکنم که فقط را معاش بتم او دیگه شما معاش بتم برام گپ یک عدد که بگید چی که تست کنه رخیب کوشن بعد به اینجا من نشون میدم چیکار میکنی قبل رئیس گپ زیاد نشه بیای قدم بگیریم چیکانه بیا راست میگی همین هفته باور که یافت یک گلابور اومده خدایی برو بیا مرد دل نیکه سونسو که رئیس بگه انصاف نداره اکا رجبالی لبای کی همشیروان میگم هر رئیس هر شما را فریاد دارد میگه تست طرف به پیش مرا بیایم محل محل تست طرفش میگیره اکا جون بودیده چیه اون کامیرا با فکر خودمان تمام شد البته ناشتیم مرحمت سلام علیکم رئیس جان و علیکم جیغزه را بودیم بله کار اینجا تمام شد همه رو جوباجو کردیم کار اینجا را قریب کردیم رئیس مقصد کم ترک دیگهش موندگی رئیس جان انا که گوش کنین جورا جانو حاضر میخیزه میره ساختمان ما میدونی هست ساختمان برده بکن نشان میدون با بروی که خالی کردین کو انا همون ساختمان در رفتیم همجا بار اومدگیه انا بار میفروریم جا با جا میکنیم بعد همون داخلی بنا را چی پرتابی هستن همش رو توضیح میکنیم این امروز تا ساعت 6 شما در وقت تازه و آزاده میکنیم بعد جواب رئیس کارای جمع موندگی انبار در مقصد بود نکرده ملی همه کیم؟ شما راهبرین رئیس بابا کارفرما شما چی؟ کارگر؟ ما کارگر ها؟ کارگر همه آقای شما را کی میته؟ معاشتون کی میته؟ شما رئیس ما میتیم؟ انا که معاش که مرا کی بتیم ما کی کارفرما باشم ما شما را فرمان داده استم که برین انا همون کارا با انجام برسونید همین خیلی است؟ اگر بگن که نه این کاری ما نیسته ما نمیتونیم این کاری ایلاوگی اگر این خیلی باشه اونا درک شده مرحمت برماده برین این همی حال 1000 نفر نمجا قطار هایی که بیام همجا کار کنیم ایجاد ما هر کسی با کرده نمیگنیم فهمیدین؟ بفراتون هم نفراتون برادر رو هنوزتون بخدا قبول رئیسیان میریم همش جا و جا میکنیم با این ساعت نیم اگر وقت شده یا برات مقصد جشن جا میکنیم رئیسیان خب مدورول کارم یک لحظه بستیم ما یک چیز من حیران کرد من اصلا نفهمیدم که همین شما را ما ایمیور زیاد کار میفهمم بعضی کارهای ایلاوگی را میفهمم من شما را اینقدر گپی پس بلند میگم بعضا تحقیر میکنم همین شما خیلی یک ننگ ناموس
ягон хеле шумо сахт мераса ҳами шумо ягон хеле доре виҷдон доре ки як майда ҳами гапҳои ма корои зиёдтии ма шумо дар як сахт барасава як бананг бене ба номус умуман шумо номус доре ё надоре? бале раисҷон, мо нанг дорем, номус дорем. морам суханои пасти баланд таъсир мекунад. морам суханои пасти баланд дар дилмон неш мезанад. неки ҳамин сабр карданои мо, тоқат карданои мо ин маъноиро надорад раисҷон ки мо беномусем. ҳамаи ҳамин ба хотири оиламонай, ба хотири модармонай, ба хотири зану фарзандмонай ки а як луқма нон намонем, а ин маоши мегирифтагимо намонем. мора раҳмати падармон мегуфт ки бачам ки ҷойда ки кор мекунем пешаи ҳама бо сабр бошем, ба тоқат бошем. ҳамин сабр кардани мо ба хотири номус, ба хотири оиламонай. барои ҳамин қабулай раисҷон, мо мерем ай пайкор мешем. чӣ гуфтем? бародари азиз, як имтиҳон буд аз ҷониби ма ки шумо санҷида шудед ва ин муҳлате ки шумо кор кардем тӯли 4 моҳ муҳлати санҷишӣ буд. ман ба шумо бовар дорам, ман ба шумо эътимод дорам. чанд сум маош мегирифтем ҳар моҳ? раисҷон, ман 3500 мегирам, хай бародар барвақттар омадага и 4000 мегирам. ана ки маоши хел ҷураҷон 3500 мебуд, 4500 ай бародар боша 5000. чӣ хел? қабулай раис. ана коргар намихел мешавад. офарин. зинда бошед. аз пай кор шавед.